به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل 5، بخش اول. پدر بی پولم اغلب توصیه می کرد پایین تر از سطح امکاناتت زندگی کن. پدر پولدارم می گفت اگر می خواهی ثروتمند شوی باید سطح امکاناتت را گسترش دهی. در این فصل خواهید فهمید چرا زندگی کردن پایین تر از سطح امکانات راهکار مالی هوشمندانه‌ای برای ثروتمند شدن نیست. به علاوه بودجه بندی به دو قسم است، یکی کسر بودجه و دیگری مازاد بودجه نام دارد. دلیل اهمیت بسیار ضریب هوش مالی شماره 3 این است که فراگیری نحوه بودجه بندی مازاد کلید ثروتمند شدن و ثروتمند ماندن است. یک بودجه یک برنامه است. یکی از معانی واژه بودجه برنامه است برای ایجاد هماهنگی بین منابع مالی و مخارج. پدر پولدار می گفت یک بودجه یک برنامه است. او در ادامه می گفت اغلب مردم از بودجه خود به عنوان برنامه‌ای برای فقیر شدن یا طبقه متوسط شدن استفاده می کنند. تا برنامه‌ای برای ثروتمند شدن، اغلب مردم زندگی خود را بر مبنای کسر بودجه اداره می کنند تا مازاد بودجه. بسیاری از مردم به جای اینکه تلاش کنند بودجه مازاد پدید آورند، تلاش می کنند پایین تر از سطح امکانات خود زندگی کنند که اغلب موارد به معنای ایجاد کسر بودجه است. بودجه نوع نخست کسر بودجه. مفهوم کسر بودجه در کتاب راهنمای مالی و سرمایه گذاری بارون فزونی یافتن مخارج به درآمد خواه برای یک دولت، شرکت یا یک فرد است. به عبارت فزونی یافتن مخارج به درآمد توجه کنید. خرج کردن بیش از درآمد دلیل کسر بودجه است. دلیل اینکه بسیاری از مردم همواره با کسر بودجه مواجهند این است که پول خرج کردن خیلی آسان‌تر از پول درآوردن است. اغلب مردم وقتی با کسر بودجه شدید مواجه می‌شوند تصمیم می‌گیرند از مخارج خود بکاهند. پدر پولدار توصیه می‌کرد به جای کاستن از مخارج درآمد را افزایش دهیم. او فکر می‌کرد گسترش دادن امکاناتتان از طریق افزایش درآمد کار هوشمندانه تری است. کسر بودجه دولت. بارون هنگام صحبت از کسر بودجه دولت میگوید کسر بودجه انباشته شده توسط دولت فدرال ایالات متحده باید از طریق صدور اوراق بهادار خزانه‌داری تامین شود. در فصل‌های پیشین این کتاب مطلبی را شرح دادم مبنی بر اینکه چطور دولت ایالات متحده کمبودهای مالی خود را از طریق فروش سند بدهکاری مثلا اوراق قرضه خزانه‌داری که مالیات دهندگان آتی باید پرداخت کند تامین می‌کنند. به عبارت دیگر از آنجا که دولت ایالات متحده دچار کسری بودجه است، پولی که کارگران و صاحبان مشاغل برای صندوق‌های سرمایه‌گذاری تأمین اجتماعی پرداخته‌اند، در واقع نه در راستای بهبود خدمات صندوق تأمین اجتماعی، بلکه صرف پرداخت صورت حساب‌های دیگری شده است. نمودار زیر نشان می‌دهد صورت سود و زیان، درآمد، هزینه که شامل شغل می شود، ترازنامه، دارایی، بدهی ها شامل اوراق قرضه، خزانه دولت، سند بدهکاری. کسر بودجه یک شرکت. بارون میگوید کسر بودجه شرکتی باید از طریق افزایش فروش و کاهش هزینه ها کاهش یافته یا به کلی برطرف شود. در غیر این صورت شرکت مجبور به مدت طولانی بقا نخواهد یافت. باز هم به این دو انتخاب توجه کنید. یک راه افزایش فروش و راه دیگر کاهش هزینه هاست. صورت نهایی کسر بودجه یک شرکت به نمودار زیر شباهت دارد. صورت سود و زیان، درآمد و هزینه، ترازنامه، دارایی ها و بدهی ها.
یکی از دلایلی که پدر پولدار توصیه می‌کرد در شرکت زیراکس استخدام شوم این بود که به این ترتیب نحوه افزایش فروش را یاد بگیرم که به افزایش درآمد ختم می‌شود. برای بسیاری از کسب و کارها و افراد افزایش فروش کار دشواری است. برای کسب و کارهایی که قادر به فروش نیستند، کاستن از هزینه‌ها، افزایش بدهی‌ها یا فروش دارایی‌ها راحت‌تر است. مشکلی که با کاهش هزینه‌ها، افزایش بدهی و فروش دارایی‌ها وجود دارد این است که این کار معمولاً بر وخامت اوضاع دامن می‌زند. دوباره به همین دلیل است که پدر پولدار توصیه می‌کرد فروش را یاد بگیرم. اگر فردی بتواند بفروشد، پس می‌تواند درآمد خود را افزایش دهد. در ذهن پدر پولدار، افزایش درآمد به جای کاهش هزینه‌ها راه بهتری برای حل مشکل کسری بودجه بود. بدیهی است در صورتی که هزینه‌های بیهوده‌ای همچون مهمانی‌های مجلل، بدهی بدون بازده، همچون هواپیمای شرکتی وجود داشته باشد، بهترین کار این است که قبل از تلاش برای فروش بیشتر، این دست مشکلات که ناشی از بی‌مسئولیت مالی هستند برطرف گردد. کسر بودجه یک فرد. بارون میگوید افرادی که همواره بیش از درآمد خود پول خرج می‌کنند، بدهی‌های عظیمی به بار خواهند آورد که اگر از پرداخت آنها ناتوان باشند، در نهایت مجبور می‌شوند اعلام ورشکستگی نمایند. همانطور که می‌دانیم بسیاری از مردم بدهکارند چون بیش از درآمد خود خرج می‌کنند. با این حال همانطور که در فصل پیش اشاره کردم، یکی از دلایل این که مردم پول کمتری برای خرج کردن دارند این است که شکارچیان مالی پیش از آنکه کارگران حقوق خود را بگیرند، بخشی از آن را از دستشان خارج می‌کنند. توجیهی که آنها برای کار خود می‌آورند این است که اغلب کارگران فاقد هوش مالی برای مدیریت پول خودشان هستند. اگر در مدارس ما دانش مالی آموزش داده میشد، شاید میشد به این کارگران اعتماد کرد که پول خودشان را مدیریت کنند، نه اینکه اجازه بدهند کارکنان اداری و بانکدارها پولشان را برایشان اداره کنند. مشکل اداره کردن پولتان توسط صاحب منصبان اداری و بانکدارها این است که آنها فکر می‌کنند پول شما پول آنهاست. نموداری که صورت مالی هر فرد را نشان می‌دهد به نمودار زیر شبیه است. صورت سود و زیان، درآمد، هزینه‌ها شامل مالیات‌ها، تامین اجتماعی، بازنشستگی، اقساط رهن. ترازنامه، دارایی و بدهی‌ها شامل اوراق قرض خزانه دولت، سند بدهکاری. افرادی که در وجه کارمندی 4 وجهی گردش پول هستند، اغلب بر این 4 هزینه مهم کنترل ندارند که عبارتند از مالیات‌ها، تامین اجتماعی، بیمه‌های بازنشستگی و اقساط رهنی. با توجه به این نمودار می توانید ببینید که چطور صاحب منصبان اداری پولتان را از طریق مالیات‌ها و تامین اجتماعی برمی‌دارند، در حالی که بانکدارها پول شما را تحت عنوان طرح بیمه بازنشستگی K401 و پرداخت‌های رهنی از چنگتان در می‌آورند. به همین دلیل است که بسیاری از مردم با کسری بودجه مواجه هستند. فردی که از هوش مالی برخوردار باشد، بر این مخارج خود کنترل دارد. نوع دوم بودجه مازاد. بارون اظهار می‌دارد یک بودجه مازاد به معنای درآمد مازاد بر مخارج برای دولت، شرکت یا فردی طی دوره خاصی از زمان است. به واژه‌های درآمد مازاد بر مخارج توجه کنید. این الزاماً به معنای زندگی کردن پایین‌تر از سطح امکانات نیست. از این عبارت نمیتوان این معنا را استنباط کرد که درآمد مازاد به واسطه کاهش مخارج ایجاد شده است. گرچه کاهش مخارج ممکن است به درآمد مازاد بیانجامد، این عبارت به معنای تمرکز روی ایجاد درآمد مازاد است. ضریب هوش مالی شماره 1، کسب پول بیشتر.
پدر پولدار واژه‌های درآمد مازاد را دوست داشت. این فصل به درآمد مازاد اختصاص دارد، نه به کاهش هزینه‌ها و زندگی کردن پایین‌تر از سطح امکانات. مازاد بودجه یک دولت. بارون به این نکته اشاره می‌کند دولتی با بودجه مازاد ممکن است برنامه‌های دولتی جدید یا کاهش مالیات‌ها را آغاز کند. در این اظهار نظر موارد قابل بحثی وجود دارد. مسئله شماره 1 این است که وقتی دولت‌ها بودجه مازاد ایجاد می‌کنند، پول به دست آمده را خرج می‌کنند. عملکرد قراردادهای دولتی به این شکل است اگر یک مأمور دولت کارآمد باشد و در پول هزینه کردن صرفه‌جویی کند، به جای اینکه پاداش بگیرد، از طریق کاهش بودجه سال بعد مجازات می‌شود. اغلب مأموران دولت به منظور اجتناب از این وضعیت تمام بودجه خود را خرج می کنند، حتی اگر به برخی اقلام نیاز نداشته باشند. در نتیجه این امر قیمت اجناس همچنان رو به افزایش است و احتمال اینکه بودجه دولتی با مازاد مواجه شود بسیار اندک و در حد هیچ است. به عبارت دیگر، صاحب منصبان دولتی به گونه‌ای طراحی شده‌اند که بر مبنای کسر بودجه عمل کنند و فارغ از اینکه چه کسی بر مسند قدرت باشد، مالیات‌ها به روند صعودی ادامه خواهند داد. دموکرات‌ها چگونه یک بودجه را مدیریت می‌کنند؟ شاید از فصل قبل به خاطر داشته باشید که دموکرات‌ها عاشق مالیات گرفتن و خرج کردن هستند. دموکرات‌ها دوست دارند پول‌های دولت را هرچه بیشتر صرف برنامه‌های اجتماعی نظیر تأمین اجتماعی و بیمه پزشکی سالمندان نمایند. مشکل اینجاست که به این ترتیب صرفاً برنامه‌های اجتماعی بیشتر رشد می‌کنند، زیرا دموکرات‌ها قادر نیستند مشکلاتی را که خودشان ایجاد کرده اند برطرف نمایند. بودجه دولت برای اینکه پاسخگوی این روند باشد افزایش می‌یابد و چرخه معیوب ادامه پیدا می‌کند. در دولت به متوسط بودن پاداش می‌دهند و کارآمد بودن را تنبیه می‌کنند. در زیر نموداری از بودجه یک دموکرات را می‌بینید. صورت سود و زیان: درآمد، افزایش مالیات‌ها، هزینه، افزایش هزینه‌ها. ترازنامه: دارایی‌ها که شامل کاهش دارایی‌ها، بدهی‌ها، افزایش بدهی از طریق طرح‌های اجتماعی. جمهوری خواهان چگونه بر بودجه مدیریت می‌کنند؟ جمهوری خواهان تمایل به قرض کردن و خرج کردن دارند. راهکار آنها برای توسعه اقتصاد انباشتن منابع پولی با پول کم پشتوانه از طریق استقراض است. تقریباً مثل این است که اقتصاد را با پول جعلی قانونی گسترش دهیم. باز هم این پول مازاد در ظاهر افزایش درآمد را نشان می‌دهد، اما در حقیقت افزایش بدهی در قالب صورت حساب‌های خزانه‌داری و اوراق قرضه در نهایت دورنمای درآمدی کم رنگتری را برای جامعه رقم می‌زند. بسیاری از افرادی که در زمره قشر متوسط جامعه قرار دارند با استفاده از خانه خود به عنوان یک دستگاه خودپرداز عملی مشابه انجام می‌دهند. هر بار که ارزش خانه‌های آنها افزایش پیدا می‌کند، در وهله نخست به دلیل از بین رفتن ارزش دلار است. در ازای گرو گذاشتن خانه خود پول قرض می‌کنند تا صورت حساب‌های کارت اعتباری خود را بپردازند. به عبارت ساده غیر ممکن است درآمد کمتر، قرض کردن و مخارج بیشتر به ایجاد درآمد بیانجامد. همانطور که رئیس جمهور کلینتون به صراحت گفت، احمق این اقتصاد است. در زیر نموداری از بودجه یک جمهوری خواه را می‌بینید. صورت سود و زیان: درآمد که شامل کاهش بودجه به واسطه کاهش مالیات‌ها، افزایش درآمد حاصل از استقراض. هزینه کردن دلارهای مالیاتی برای کسب و کارهای دوستان، یعنی پارتی بازی.
ترازنامه، دارایی ها، بدهی ها که بدهی ها شامل بدهی سفته های خزانه دولت و اوراق قرضه می شود. کسب و کاری با بودجه مازاد. در برنز آمده از شرکتی که بودجه مازاد دارد شاید کسب و کارش را از طریق سرمایه گذاری یا خرید یا تصمیم بازار خرید سهام خودش توسعه دهد. به این دو راه برای توسعه یک کسب و کار توجه کنید. سرمایه گذاری یا خرید، یک شرکت سهامی یا برای توسعه خود هزینه می کند یا شرکت دیگری را ابتیا می نماید. اگر کسب و کاری نتواند از طریق سرمایه گذاری یا خرید توسعه یابد، ممکن است سهام خودش را باز خرید نماید. خرید مجدد سهام گاهی اوقات می تواند به این معنا باشد که رؤسای شرکت احساس می‌کنند قادر به توسعه شرکت نیستند و در عوض تصمیم می‌گیرند اقدام به خریداری شرکت خود نمایند. اگر این اقدام موجب بالاتر رفتن قیمت سهام شرکت مزبور شود، بسیاری از سهامداران خوشنود خواهند شد، هرچند که در واقع شرکت در حال رشد نیست. هرگاه میشنوم شرکتی سهام خودش را خریداری می کند، متوجه می شوم که این اقدام می تواند معنای متفاوتی داشته باشد. خریداری مجدد سهام یک شرکت می تواند به این معنا باشد که آهنگ رشد شرکت متوقف شده است و رهبری شرکت نمی داند چگونه کسب و کار را رشد و توسعه دهد. این برای سرمایه گذاران علامت خوبی نیست. وقتی قیمت سهام بالا می رود، احتمالاً زمان فروش سهام است، نه خرید سهام بیشتر. معنای دیگر خریداری مجدد سهام می تواند این باشد که رهبری شرکت فکر می کند قیمت سهام شرکت در مقایسه با ارزش دارایی شرکت ارزان است. اگر این امر حقیقت داشته باشد، سرمایه گذاران باید هنگام بالا رفتن قیمت سهام اقدام به خرید سهام بیشتری از شرکت مزبور نمایند. بودجه مازاد یک فرد. بنا به مطالب آموزشی بارونز، فردی که بودجه مازاد دارد ممکن است تصمیم بگیرد بدهیش را تسویه کند یا مخارج یا سرمایه گذاری خود را افزایش دهد. توجه داشته باشید بارونز 3 گزینه را به افراد پیشنهاد می کند. این گزینه ها عبارتند از تسویه بدهی، مخارج بیشتر یا سرمایه گذاری. همانطور که اغلب ما می‌دانیم، یکی از دلایلی که بسیاری از مردم با مشکل مالی مواجه هستند این است که مخارج و بدهی خود را افزایش و سرمایه گذاری خود را کاهش می‌دهند. 2 گزینه. در رابطه با ضریب هوش مالی شماره 3 بودجه بندی پول تنها 2 گزینه وجود دارد: کسری بودجه یا مازاد بودجه. بسیاری از مردم کسری بودجه را انتخاب می کنند. اگر می خواهید ثروتمند شوید، مازاد بودجه را انتخاب کنید و با افزایش درآمد به این هدف دست پیدا کنید، نه کاهش هزینه ها. کسری بودجه. دوستی در آتلانتا دارم که درآمد زیادی دارد. او باید پول خیلی زیادی درآورد. اگر پول خیلی زیاد در نیاورد، مشکلات مالیش او را زنده می‌خورند. او گزینه کسری بودجه را انتخاب کرده است. هر بار که دن پول بیشتری در می‌آورد، خانه یا اتومبیل بزرگتری می‌خرد یا اینکه همراه با فرزندانش تعطیلات پرهزینه ای را سپری می‌کند. او عادت بد دیگری هم دارد. تقریباً هر 10 سال با زن جوانتری ازدواج می‌کند و دوباره بچه دار می‌شود. دن مسن‌تر می‌شود، اما همسرانش همیشه در 25 سالگی می‌مانند. دن در ایجاد درآمد خیلی زیاد استاد است. همچنین در وخامت بخشیدن به مشکلاتش از طریق کسری بودجه. مازاد بودجه. گزینه مالی دوم برنامه ریزی برای مازاد بودجه است. پس از
کسب درآمد. ضریب هوش مالی شماره 1 یعنی حفاظت از پول. ضریب هوش مالی شماره 2 یعنی فراگیری نحوه ایجاد بودجه مازاد برای رسیدن به یک پارچگی مالی اهمیت اساسی دارد. در اینجا شماری از درس‌هایی را که از پدر پول دارم و افراد ثروتمند دیگر در رابطه با روش رسیدن به بودجه مازاد فرا گرفتم برایتان شرح می‌دهم. راهنمود بودجه شماره 1. بودجه مازاد یک هزینه است. این یکی از بهترین درس‌های مالی بود که پدر پولدارم به من و پسرش آموخت. او با اشاره به صورت مالی گفت شما باید مازاد بودجه را همچون یک هزینه در نظر بگیرید. صورت مالی او به منظور ایجاد یک مازاد بودجه به این شکل بود: صورت سود و زیان، درآمد، هزینه شامل پسنداز، اشریه، سرمایه گذاری، ترازنامه شامل دارایی ها و بدهی ها. او در توضیح بیشتر می گفت علت این که بسیاری از دولت ها، شرکت ها و افراد از ایجاد بودجه مازاد باز می مانند این است که فکر می کنند بودجه مازاد چیزی شبیه به این است: صورت سود و زیان، درآمد و هزینه، ترازنامه شامل دارایی ها که دارایی ها شامل پسنداز، اشریه، سرمایه گذاری و بدهی. در کتاب پدر پولدار پدر بی پول اهمیت پرداختن به خودتان در ابتدا را شرح دادم. راهنمود بودجه شماره 1 نمونه است از روشی که ابتدا به خودتان پرداخت می کنید. راهنمود بودجه شماره 2 نمونه است از روشی که آخر از همه به خودتان می پردازید. اغلب مردم می دانند که باید پسنداز کنند، اشریه بدهند و سرمایه گذاری کنند. مشکل اینجاست که برای اغلب مردم پس از پرداخت هزینه هایشان هیچ پولی باقی نمی ماند که با آن کارهای فوق را انجام دهند. دلیل این امر این است که آنها پسنداز، اشریه و سرمایه گذاری را آخرین اولویت خود قرار می دهند. بگذارید این مطلب را برایتان شرح دهم. در این مورد نیز می توانید با نگاه به صورت مالی یک فرد اولویت‌های او را حدس بزنید. صورت سود و زیان شامل درآمد و هزینه که درآمد اولویت نخست و هزینه اولویت سوم. ترازنامه شامل دارایی ها و بدهی ها که دارایی ها در اولویت چهارم و بدهی ها در اولویت دوم قرار می گیرد. به عبارت دیگر اولویت های مالی قشر متوسط جامعه به این ترتیب هستند: اولویت شماره 1 داشتن شغلی با حقوق بالا. اولویت شماره 2 پرداخت اقساط رهن، خانه و اتومبیل. اولویت شماره 3 پرداخت به موقع صورت حساب‌ها. اولویت شماره 4 پسنداز، اشریه و سرمایه گذاری. به عبارت دیگر پرداختن به خود در وهله نخست آخرین اولویت آنهاست. بودجه مازاد باید یک اولویت باشد. به منظور ایجاد یک بودجه مازاد باید بودجه مازاد یک اولویت باشد. بهترین راه برای قرار دادن بودجه مازاد در اولویت این است که عادات هزینه کردن خود را از نوع اولویت بندی نمایید. پسنداز، اشریه و سرمایه گذاری را حداقل در اولویت شماره 2 قرار دهید و آنها را در صورت مالی خود به عنوان یک هزینه درج نمایید. حرف از عمل آسان تر است. میدانم از نظر اغلب شما آنچه میگویم منطقی است و با این عقیده موافقید که مردم نیاز دارند پسنداز پرداخت اشریه و سرمایه گذاری را در اولویت بالاتری قرار دهند. همچنین میدانم گفتن این حرف از عمل به آن آسان تر است. لذا بگذارید به شما بگویم که چطور من و کیم این مشکل را برطرف کردیم.
من و کیم نیز بلافاصله پس از ازدواج با همان مشکلات مالی که بسیاری از زوجهای جوان روبرو می‌شوند مواجه بودیم. هزینه‌هایمان بیش از درآمدمان بود. ما برای حل این مشکل بتی را به عنوان دفتردار استخدام کردیم. به بتی یاد داده بودیم 30% از درآمدمان را همچون یک هزینه کسر و در ستون دارایی قرار دهد. برای مثال از اعداد استفاده می کنیم. اگر ما $1000 درآمد و $1500 هزینه داشتیم، بتی باید 30% از $1000 را برمی داشت و آن را در ستون دارایی قرار می داد. اکنون با $700 درآمد باقی مانده باید $1500 هزینه را می پرداختیم. بتی از دست ما کلافه شده بود. او فکر میکرد ما دیوانه ایم. او میگفت شما نمیتوانید اینطور عمل کنید. باید صورت حسابهایتان را بپردازید. چیزی نمانده بود کارش را رها کند. همانطور که میبینید بتی دفتردار قابلی بود، اما در زمینه بودجه بندی مثل یک فرد فقیر عمل میکرد. او ابتدا به هر کس دیگر میپرداخت و آخر سر به خودش پرداخت میکرد. از آنجا که به ندرت چیزی برایش باقی میماند، او هیچ مبلغی را به خودش نمی پرداخت. برای بتی بستانکاران، دولت و بانکداران همه از خودش مهمتر بودند. بتی بحث می کرد و می جنگید. تمام آموخته هایش به او می گفت ابتدا به هر کس دیگر بپردازد. فکر این که صورت حسابها یا مالیاتش را نپردازد او را به زانو در می آورد. در نهایت سعی کردم به او بفهمانم که او در حق ما لطف می کند. او به ما کمک می کرد تا از این مخمصه خارج شویم. برایش شرح دادم که او به ما کمک می کرد تا مشکل خیلی بزرگی را حل کنیم. مشکل نداشتن پول کافی و همونطور که می دانید حل مشکلات ما را باهوشتر می کند. وقتی فهمید که در واقع از محل هزینه درآمد ایجاد می کند، ترغیب شد با برنامه ما برای ایجاد یک بودجه مازاد همراهی کند. لذا بتی 30 سنت از هر $1 درآمد را در فهرست پسندازها، اشریه و سرمایه گذاری قرار می داد. او می دانست که پسنداز، اشریه و سرمایه گذاری هزینه ضروری ایجاد بودجه مازاد و نخستین و مهمترین هزینه ما هستند. او می بایست از محل 70 سنت باقی مانده از هر $1 مالیات ها، بدهی ها از جمله اقساط رهن منزل و اتومبیل و نیز صورت حساب های برق و آب و غذا و غیره را می پرداخت. لازم به گفتن نیست که به مدت طولانی هر ماه پول کم می آوردیم. گرچه ابتدا به خودمان پرداخت می کردیم، اما پول کافی برای پرداختن به دیگران نداشتیم. بعضی از ماه‌ها من و کیم به اندازه $4000 کم می آوردیم. ما می توانستیم $4000 را از محل دارایی هایمان بپردازیم، اما آن پول مال ما بود. ستون دارایی به خود ما تعلق داشت. به بتی یاد دادیم به جای ترس و اضطراب در کنار ما بنشیند و به ما بگوید هر ماه چقدر پول کم داریم. سپس من و کیم پس از تنفسی عمیق می گفتیم وقتش رسیده به ضریب هوش مالی شماره 1 کسب درآمد بیشتر بازگردیم. لذا من و کیم به هر دری می زدیم تا پول بیشتری کسب کنیم. کیم با توجه به سابقه‌ای که در بازاریابی داشت اغلب با شرکت‌ها تماس می‌گرفت و به آنها پیشنهاد مشاوره در خصوص برنامه‌های بازاریابیشان را می‌داد. همچنین در زمینه‌های طراحی و مد فعالیت می‌کرد و طرحی از لباس‌ها را به فروش می‌رساند. من در زمینه آموزش سرمایه گذاری یا فروش و یا بازاریابی فعالیت می‌کردم. به مدت چند ماه تیم‌های فروش شرکت املاک محلی را آموزش دادم. حتی با کمک به اسباب کشی یک خانواده و نیز پیدا کردن خانه برای خانواده دیگر درآمدهایی کسب می‌کردم.
به عبارت دیگر غرورمان را فرو خوردیم و برای کسب پول بیشتر به هر کاری دست زدیم. تا حدی میتوان گفت همیشه در این امر موفق بودیم و بتی در کنارمان و به ما در حل مشکلات، یافتن راهها و طی کردن این فرایند کمک میکرد. هرچند بیش از خودمان نگران وضعیتمان بود. متاسفانه بتی توانست به ما کمک کند، اما تمایلی نداشت به خودش کمک کند. در نهایت شنیدم که بازنشسته شد و به خانه دختر مجردش رفت تا با او زندگی کند. آنها هزینه هایشان را با هم قسمت می کنند و برای پرداخت آنها از حقوق بیمه اجتماعی بتی استفاده می کنند. آنها بودجه مازاد ندارند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.